many people have you killed? Lord, I don't know. I don't know. 10? Yeah, 20? probably. 30? It's up there. 50? I know it's been a lot. شب سال نو 1999 واسه کریستال 10 ساله و کیلین 13 ساله قرار بود شب خیلی خاصی باشه. این اولین باری بود که شب سال نو رو پیش بهترین دوستشون قرار بود بمونن. خوبی خونه کیلین اینا این بود که کیلین یه تخت 2 طبقه هم داشت. کریستال رفت طبقه بالا و کیلین رفت طبقه پایین. یه چند ساعتی فقط داشتن با هم دیگه چرت و پرت میگفتن و میخندیدن. تا اینکه کم کم چشاشون گرم شد و خوابشون برد. نیمه‌های شب بود که کریستال یه لحظه از خواب بیدار شد. احساس کرد که یه چیزی تو تاریکی داره راه میره. یکم بیشتر دقت کرد و متوجه شد که یه مرد غریبه توی اتاقه. مردی که از توی پنجره اومده بود داخل. مرد جلوی چشم کریستال گلوی بهترین دوستش کیلین رو برید. کریستال از ترسش سعی کرد که حتی نفس هم نکشه تا مرد متوجه حضورش توی طبقه بالای تخت نشه. در حالی که کریستال نفسش رو حبس کرده بود که مرد متوجه حضورش توی اتاق نشه، مرد رفت سمت پنجره که از اونجا بره که یه لحظه برگشت و کریستال رو نگاه کرد. با چاقویی که تو دستش بود رفت سمت کریستال و گلوی کریستال رو هم مثل کیلین برید. زندگی توی شهرهای شلوغ پلوغ همیشه هم خوب نیست. بعضی وقتا انقدر سرسام میگیری، انقدر اعصابت خورد میشه که آرزو میکردی کاش توی یه شهر خیلی کوچولو موچولو و کم جمعیت زندگی میکردی. مثل خودم که واقعا بعضی وقتا از این که اومدم مشهد دارم زندگی میکنم پشیمون میشم. از بس که شلوغه، از بس که توی ساختمونمون سر صداه، از بس که بالایی‌ها سر صدا میکنن، همیشه باید گوشگیر توی گوشم بذارم. نمیدونم، شاید این اتفاقا واسه خانواده داردین هم افتاده بود که یهو سال 1986 تصمیم میگیرن برن آینا. آینا تو اوایل دهه 80 جمعیتش حدوداً 460 نفر بود. تا دهه 90 فقط به 489 نفر رسید. یعنی یه سری افراد مردن، یه سری افراد زاد و ولد کردن و تازه از 460 رسیدن به 489. البته اینجوری نبود که فکر کنید آینا هیچی نداشته، شهر بین راهی بوده. شاید هم شهر بین راهی بوده، ولی به هر حال یه هایپرمارکت خیلی بزرگ داشتن، پمپ بنزین، ایستگاه پلیس، آتش نشانی، دفتر پست و از هر چیزی که توی یه شهر لازمه یکی دوتایی داشتن و اموراتشون رو میگذروندن. سال 1986 کیت داردین که خیلی تلفظ اسمش سخته، من ترجیح میدم کیت صداش بکنم، همراه با همسرش الین و پسرشون پیتر که اون موقع فقط 2 سالش بود تصمیم میگیرن که برن آینا. میخواستن که توی یه شهر کوچیک یکم پسنداز بکنن، بتونن یه پول خوبی جمع بکنن، چون خب توی شهرهای کوچیک زندگی راحت تره، همیشه ارزون تره. یه چند وقتی اونجا بمونن، بار مندیلشون رو ببندن تا بتونن یه زندگی خیلی بهتر واسه یه پیتر پسرشون فراهم بکنن. اون از ماونت کارمل ایلینوی که زادگاه کیت بود اومده بودن آینا، که خیلی هم با آینا فاصله نداشت، نزدیک بودن به هم دیگه. کیت 29 ساله توی آینا اپراتور دستگاه تصفیه آب بود و الین هم خیلی زود تونست توی یه فروشگاه مواد غذایی واسه خودش کار پیدا بکنه. داردین ها خیلی پول نداشتن که بتونن یه خونه خیلی خوب بخرن، برای همین هم مجبور شدن که یه موبایل هوم کوچولوی یه خوابه خارج از ایلینوی بخرن. موبایل هومی که اتفاقا روبروشون دست خیابونش راهن بود. همیشه صدای قطار توی خونه داردین ها میپیچید. داردین ها خیلی مذهبی بودن، مرتب کلیساشون رو میرفتن، خیلی هم فعال بودن، اینقدر فعال که کیت توی گروه کور بعضی وقتا میخوند و الین هم پیانو میزد. کم کم با اهالی آینا دوست شدن، با همسایه ها رفت آمد میکردن، ارتباط خیلی خوبی تونستن با همه داشته باشن، همه هم خیلی دوستشون داشتن و بهشون احترام میذاشتن. کلا کیت و الین آدمای خیلی خوبی بودن، از اونایی که خیلی خوش اخلاقن، وقتی که باهاشون صحبت میکنی آدمای خیلی خاکیین، خودشون رو نمیگیرن. خلاصه که همه باهاشون خوب بودن. انقدر پسرشون رو دوست داشتن که با وجود اینکه وضع مالی خیلی خوبی نداشتن و تقریبا میتونم بگم از صفر شروع کرده بودن همه چیو، ولی از همون بعد تولد پیتر واسهش کمک هزینه کالج گرفته بودن. یه چیزی مثل حالت بیمه، ولی خب واسه کالجش بود که این یکم واسه وضعیت مالی داردین ها عجیب به حساب میاد، چون انقدر که وضع مالیشون خیلی تعریفی نداشت که کیت بعضی وقتا بطریای بازیافتی نوشابه رو از این ور اونور جمع می‌کرد و می‌برد می‌فروختشون. یه قرون هم از اون پولا رو واسه خودش یا زنش خرج نمی‌کرد. کل اون پولی که به دست میومد میرفت واسه کمک هزینه کالج پیتر.
البته این خیلی چیز عجیبی هم نیست. بعضی از خانواده ها هستن که خب خودشون یه کارایی رو نکردن، دوست دارن بچه‌شون انجام بدن، سعی میکنن حتی از شکمشون بزنن تا مثلا هزینه کالج بچه‌شون رو فراهم بکنن. کیت و الین هم دقیقا همین هدف رو داشتن و میخواستن که واسه پیتر یه زندگی خیلی خوب فراهم بکنن. خیلی طول نکشید که الین متوجه شد که بارداره. با وجود اینکه از نظر مالی یکم تو تنگنا بودن، ولی خیلی خوشحال شدن، خدا رو شکر کردن و تصمیم گرفتن که از الان بیشتر کار بکنن تا بتونن کمک هزینه کالج بچه دوم رو هم فراهم کنن. حتی اسم بچه رو هم انتخاب کرده بودن. با خودشون گفته بودن که اگر احیانا پسر شد اسمش رو میذاریم ایان، اگه دختر شد اسمش رو میذاریم کیزی. کیت خیلی مواظب خانواده‌اش بود. اصلا قبل از اینکه اونا وارد آینا بشن از دور اطراف شنیده بودن که با وجود اینکه این شهر کم جمعیته، ولی تقریبا آمار جرم و جنایت توش زیاده. میدونستن که خیلی نباید حالا اعتماد بکنن. درسته با همسایه‌ها ارتباط خیلی خوبی داشتن، هر موقع همسایه‌ها میدیدنشون سلام احوال پرسی می‌کردن، ولی اصلا از اینایی نبودن که خونه هر کسی برن یا هر کسی رو توی خونه‌شون راه بدن. برعکس خیلی از خانواده‌ها که به راحتی در خونه هاشون بازه، همیشه بازه، یعنی منظورم اینه که قفل نیست. داردین ها برعکس بودن. همیشه در خونهشون و وقتی که حالا چه خودشون توی خونه بودن چه از خونه خارج میشدن، همیشه در خونهشون رو قفل میکردن که یه وقت احیانا یه غریبه وارد خونهشون نشه. کیت هم حسابی مثل دوتا چشمش از زنش و پسرش مراقبت میکرد. اصلا از قبل اینکه بیان آینا با هم قول و قرار گذاشته بودن. کیت به زنش گفته بود که ببین ما موقت قراره یه مدت اینجا بمونیم، بارا بندیلمون رو ببندیم و بعدم برمیگردیم شهر خودمون. از قبل با هم قرار گذاشته بودن که خیلی مراقب باشن. ولی خیلی نگذشته بود که کیت یه روز به مادرش جوان پای تلفن گفتش که حقیقتا پشیمون از این که اومده آینا. اصلا احساس امنیت نمیکنه اونجا رو دوست نداره، میخواد هر چه زودتر برگرده به مانت کارمل. که مادرش خیلی تعجب میکنه به خاطر اینکه پسرش از اونایی نبود که هی بخواد تصمیمش رو عوض بکنه. بعد میدید که چقدر پسرش و عروسش دارن سخت کار میکنن، دارن پول جمع میکنن. بعد الان یهویی بخوان همه چی رو ول کنن دوباره برگردن شهر خودشون، حتی میتونست به قیمت این باشه که کلی ضرر کنن، مجبور بشن خونهشون رو زیر قیمت بدن، مجبور بشن یه مدت وقتی که برگشتن شهر خودشون بیکار بمونن. کیت به مادرش گفته بود واقعا احساس میکنم اینجا واسه زندگی یه بچه 2 ساله اصلا جای مناسبی نیست، مثلا که الین بچه دوممون رو هم بار داره. اصلا مطمئن نیستم که دلم بخواد زنم و بچه‌های کوچیکم اینجا بزرگ بشن. مامانش هی متعجب تر میشد. بهش گفتش که ببین اگه برگردین مانت کارمل ممکنه که تا یه مدت نتونی کار پیدا بکنی. تو به سختی تونستی همین کار توی آینا پیدا بکنی. که کیت بهش میگه اصلا اشکالی نداره، اصلا واسه مهم نیست، حتی حاضرم از جیب بخورم، حتی حاضرم از شکم خودم بزنم واسه خانوادم، ولی دیگه اینجا نمونم. یعنی مشخص بود به هر شکلی که شده کیت میخواست از اونجا بیاد بیرون و خانواده‌اش رو ببره بیرون. به مادرش گفت من به هر شکلی که شده خانواده‌مو بالاخره برمیگردونم مانت کارمل، دیگه دلم نمیخواد اینجا بمونم. مادرش خیلی پاپیچ شد، هی ازش پرسید که خب چی شده، بهم بگو، اتفاقی افتاده، کسی اذیتتون کرده؟ ولی کیت اصلا چیز خاصی نگفت. اینجور نبود که بگه به این دلیل به اون دلیل اصلا دوست ندارم اینجا باشم. فقط به مادرش میگفتش که منتظرمون باشید چون که قرار خیلی زود برگردیم مانت کارمل. البته خیلی هم اینجوری نبود که پیچیده و رازآلود صحبت بکنه. واسه مادرش توضیح داد، گفتش که شرایطمون خیلی سخته، با یه بچه داریم توی یه موبایل هوم یه خوابه زندگی میکنیم. انقدر که فضا واسهشون کوچیک بود و جا نداشتن، پیتر وسط پدر مادرش میخوابید، اتاق نداشت. البته اینجوری هم نبود که کیت یه روز صبح از خواب بیدار بشه و تصمیم بگیره که دیگه اونجا نمونه. گفتم که قبل از اینکه بیان اونجا یه سری چیزا شنیده بود درباره اینکه این شهر خیلی هم حالا امن نیست، ولی خب میگن شنیدن که بابت مانند دیدن موقعی که خودشون وارد شدن به محض ورودشون شاید 1 هفته بعد شاید 2 هفته بعد یه دختر بچه 10 ساله رو به قتل میرسونن که بعدا مشخص میشه که اون بچه قبل از اینکه به قتل برسه بهش تجاوز شده بوده. هر خانواده‌ای باشه بچه کوچیک داشته باشه خب وحشت میکنه، مخصوصا کسی که تازه مهاجرت کرده وارد شهر شده. بعد از اینکه هم میفهمن الین بار داره خب بیشتر میترسن. البته توی اون تایمی که کلیسا میرفتن با همسایه‌ها معاشرت میکردن، خیلی از همسایه‌ها هم یه سری چیزا واسهشون تعریف کرده بودن دیگه. یه سری پرونده‌های محلی رو براشون گفته بودن که میخوام چند تاشون رو واسهتون مثال بزنم. به جز اون دختر بچه 10 ساله که اصلا خود خانواده داردین اونجا حضور داشتن وقتی که اتفاق افتاد، سال 1924 هم یه اتفاق خیلی عجیب افتاده بود. 2 تا زوج بودن که با هم دیگه، این 2 تا زوج دوست بودن، یه زن و شوهر با یه زن و شوهر دیگه. یه مدت میگذره که شوهر یکی از خانواده‌ها به طرز خیلی مشکوکی از دنیا میره. بعد یه چند وقتم زن اون یکی خانواده به طرز مشکوکی از دنیا میره. بعد از اونجایی که شهر کوچیک بود خب مردم شاهد بودن، میدیدن که
زن و مردی که باقی مونده بودن کم کم داشتن به هم نزدیک میشدن، به هم صمیمی میشدن که خب خیلی تابلو مشخص بود که انگار یه بلایی سر همسراشون آورده بودن. که اتفاقا جسدا رو که کالبد شکافی میکنن مشخص میشه که هر دوتا مقتول سم وارد بدنشون شده بوده. میفهمن که آره این خانم و آقا همسرای خودشون رو به قتل رسونده بودن که با هم دیگه باشن. کل پرونده قتل و تجاوز و سرقت مسلحانه دیگه هم خب توی اون شهر اتفاق افتاده بود. حتی خود آینا که هیچی، توی شهرهای اطراف آینا انقدر کوچیک بود که یه جورایی میتونستی یه شهری به حسابش بیاری که به تمام شهرها وصله. یعنی اگر که یه قتلی تو شهر بغلی هم اتفاق میافتاد، انقدر که این شهرها کوچولو و به هم نزدیک بودن که به هم ربط پیدا میکردن. همسایه‌ها کلی چیزای دیگه هم واسه داروین‌ها تعریف کرده بودن بدون اینکه خبر داشته بودن که دارن این خانواده رو روز به روز بیشتر میترسونن. یکی دیگه از پرونده‌های خیلی معروفی که واسهشون تعریف کرده بودن که البته توی آینا اتفاق نیفتاده بود و توی یک از شهرهای اطراف به اسم ماونت ورنن اتفاق افتاده بود، پرونده‌ای بود که هفته پیش درباره‌اش صحبت کردیم، پرونده تامس آدا. بالاخره کیت انقدر که ترسیده بود که موبایل هامش رو گذاشت واسه فروش. حتی زیر قیمت گذاشته بودش که سریعتر فروش بره و بتونن برگردن شهر خودشون. انقدر که توهمش زیاد شده بود، انقدر که میترسید، از سایه خودش هم وحشت داشت که هیچ کس رو توی خونه راه نمیداد. حتی یه بار یه خانومی میاد در خونه رو میزنه، خیلی ترسیده بوده، انگار یه نفر دنبالش کرده بوده میخواسته بکشتش. از کیت درخواست میکنه، ازش خواهش میکنه که بذاره بیاد داخل با پلیس تماس بگیره، ولی کیت راش نمیده. انقدر که میترسید یه غریبه رو راه بده توی خونه. پاییز 1987 رسید و پیتر 3 ساله شده بود. الین هم 7 ماه و نیم باردار بود. 18 نوامبر کیت قرار بود که شیفت شب توی محل کارش وایسه، ولی خب توی محل کارش حاضر نشد. کلیشه همیشگی که توی تقریبا 90% پرونده هم اتفاق میفته، کیت هم دقیقاً از همون دست آدم‌های مرتب و منظم بود که همیشه وقتی که می‌خواست از محل کارش بره جای دیگه یا اون روز نره سر کار، زنگ می‌زد، قبلش مرخصی می‌گرفت و خبر میداد. برای همین هم موقعی که کیت توی محل کارش حاضر نمیشه، خب صاحب کارش خیلی نگران میشه. کلی زنگ میزنه خونه کیت ولی هیچکس جواب نمیده. مثلا با خودش گفت که اگه کیت هم جواب نده، الین خونه است. الین حداقل جواب میده، ولی الین هم تلفن رو جواب نداد. کیت شماره پدرش رو به عنوان شماره دوم به صاحبکارش داده بود. صاحبکارش با پدر کیت تماس گرفت. به اونا گفتش که خبری دارید از کیت؟ پدرش خیلی نگران شد، گفتش که نه. بیشترین نگرانی پدرش هم از حرفای اخیر کیت بود، اینکه کیت مرتب به پدر مادرش زنگ میزد و میگفتش که چقدر توی آینه احساس خطر میکنه و میخواد زودتر برگرده. از اونجایی که مونت کارمل نزدیکای آینا بود، پدر کیت خیلی سری سوار ماشینش شد و چون که کلید یدک خونه پسرش رو داشت، رفت در خونه پسرش. قبل از اینکه همراه بیفته بره سمت خونه پسرش، با کلانتر تماس میگیره و باهاش در خونه کیت قرار میذاره. موقعی که پدرش میرسه اونجا، کلانتر و یه افسر پلیس دیگه اونجا بودن. اول با کمک پدره یکم دور خونه رو میگشتن. با خودشون گفتن که وارد خونه مردم نشیم، یهو شاید مثلا توی خونه باشن ناراحت بشن. دور و بر خونه رو شروع میکنن چک کردن، ولی خب هیچ کس اونجا نبود. هرچی هم که پیتر رو صدا میزدن، کیت رو صدا میزدن، الین رو صدا میزدن، هیچ کس جواب نمیداد. دیگه هوا تاریک شده بود. کلانتر رفت پشت خونه، از پنجره نگاه کرد، متوجه شد که اون پنجره اتاق خواب کیت و الینه. یه لحظه همونجور که داشت نگاه میکرد، با وجود اینکه تاریک بود، چراغ قوه‌اش رو انداخت و دید که روی تخت انگار 2 نفر خوابیدن. انگار یه آدم بزرگ و یه حالا بچه، یه جسم کوچیک رو روی تخت دید. ولی خب اون 2 نفری که روی تخت بودن، هر دوتاشون رفته بودن زیر پتو. یعنی کلانتر برجستگی پتو رو دید و احساس کرد که 2 نفر روی تخت خوابن. پس رفت به پدر کیت گفت و بالاخره دل زدن به دریا و با کلید یدک وارد خونه شدن. موقعی که از در پشتی وارد شدن، متوجه شدن اون جسمی که زیر پتو بوده در واقع اجساد الین و پیتره. ولی چیزی که همه از دیدنش تعجب کردن این بود که بجز الین و پیتر، یه نفر دیگه هم روی تخت زیر پتو بود. یه نوزادی که مشخص بود تازه به دنیا آمده بوده. دست و پا و دهن الین و پیتر رو بسته بودن. با چوب بیسبالی که کیت واسه تولد 3 سالگی پسرش خریده بود تا سرحد مرگ هر دوتاشون رو کتک زده بودن. انقدر که به سر و صورتشون ضربه زده بودن که جمجمه‌های جفتشون خورد شده بود. الین ظاهراً از شدت ترس و اضطراب و نگرانی زایمان زودرس کرده بوده که البته اون لحظه مشخص نبود از شدت جراحاتی که بهش وارد شده بوده زایمان کرده یا شاید از تماشای اون صحنه‌ای که می‌دیده. مثلا شاید جلوی چشم الین داشتن پیتر رو کتکش می‌زدن، شاید این صحنه بوده که از ترس و استرس باعث شده بود زایمان بکنه. ولی چیزی که مشخص بود این بود که قاتل یا قاتلا به نوزادی هم که به دنیا آمده بود رحم نکرده بودن و بعد از اینکه
نوزاد به دنیا آمده بوده با چوب بیسبال به اونم ضربه زده بود و اونو هم کشته بودن. بچه‌ای که به دنیا آمده بود دختر بود، اما خب الین نتونسته بود هیچ وقت اینو بفهمه که بچهش دختره و اینکه میتونه اسم دخترش رو بالاخره بذاره کیسی، به خاطر اینکه قبل از اینکه اصلا الین بچه رو بتونه ببینه از دنیا رفته بود. هر 3 نفر از خونریزی شدید مغزی از دنیا رفته بودن. قاتل یا قاتلا هر 3 تا رو هم گذاشته بودن زیر پتو که اگر کسی از بیرون خواست دید بزنه اینجوری به نظر برسه که انگار این 3 نفر خوابن، یا حتی شاید یه قاتل مریضی بوده که داشته لذت می‌برده، اصلا خواسته یه حالت نمادین رو به وجود بیاره. به هر حال تو اون لحظه هنوز هیچی مشخص نبود. ولی خب اینکه قاتل قربانی‌ها رو بعد از قتل زیر پتو جا داده بوده از دید پلیسا نشون میداد که انگیزه قاتل شخصی بوده. مخصوصا که قاتل اجساد رو یه جوری قرار داده بود که انگار خوابیدن، یعنی یه قتل تصادفی نمیتونست باشه. مخصوصا اینکه حمام خون را افتاده بود، قاتل تا تونسته بود ضربه به سر هر 3 تا قربانی زده بود، میتونست یه قتل کاملا شخصی باشه. کل اتاق پر از قطره‌های خون بود، ولی شواهد نشون میداد که قاتل تا یه چند دقیقه‌ای سعی کرده که تمیزکاری بکنه، ولی حالا یا وقت کم آورده یا دیگه حوصله نداشته، نصف کار ول کرده و از اونجا رفته. اثری از ورود اجباری دیده نمیشد. هر کسی که بوده خودش با میل خودش اومده داخل، یا در باز بوده یا اینکه اعضای خانواده در رو واسش باز کرده بودن. ظاهراً به الین تجاوز نشده بود. این که میگم ظاهراً دلیل داره که بعداً بهتون میگم. انگیزه سرقت و انگیزه تجاوز همون اول کاری رد شد. سرقت به خاطر اینکه ورود اجباری نبوده و تجاوز هم به خاطر اینکه خب گفتم ظاهراً به الین تجاوز نشده بود. همه وسایل سر جاش بود. حتی طلا جواهرات الین سر جاش بود. پس قطعاً انگیزه دزدی نبوده. از اونجایی که جدیداً حافظم واقعا مشکل پیدا کرده، حقیقتا میترسم این تیکشو یادم بره بعداً بهتون بگم. بهتره که تا صحبتش شده بگم. این که میگم ظاهراً به الین تجاوز نشده بوده به خاطر این بوده که چون زایمان زودرس داشته، زایمانش هم از نوع طبیعی بوده، به هر حال کلی خون و اینجور چیزا از توی رحمش ریخته بوده بیرون. بعد دهانه رحم هم خب خیلی زیاد باز شده بوده به خاطر زایمان. برای همین هم حقیقتا بعدها که جسدش رو کالبد کافی کردن نتونستن با قاطعیت بگن که بهش تجاوز شده یا نه، چون اثر از منی دیده نمیشد. اگر منی وجود داشت میتونستن اینو تشخیص بدن، ولی حتی مثلا در حد دخول هم نمیتونستن تشخیص بدن که آیا اتفاقی برای الین افتاده یا نه. پلیسا خیلی زود متوجه شدن که اثری از کیت نیست. نه کیت هستش نه ماشینش. البته کیت 2 تا ماشین داشت، یه دونه وانت داشت، یه دونه نمیدونم تلفظش رو درست میگم، پلیمت قرمز. الان پلیمت قرمز نبودش، وانت سر جاش بود، که خب لازم به گفتن نیست که الان که کیت توی خونه حضور نداشت و ماشینش هم نبود، چیزی که به نظر میرسید اینجور بود که خودش این بلا رو سر خانواده‌اش آورده، بعدم سوار ماشین شده و از اونجا رفته. برای همین هم الان دیگه همه داشتن به این فکر میکردن که کیت مقصره و در حال حاضر کیت اولین و تنها مظنون پلیس به حساب میومد. مشخصات کلی ماشین و خود کیت رو به تمام نیروهای پلیس دادن، تمام جاده ها رو هم بستن که کیت اگر که میخواد فرار کنه نتونه. یه سری از نیروهای پلیس هم رفتن مانت کارمل که با خانواده کیت صحبت بکنن، که یکی از افسرهای پلیس خیلی رک به خواهرش گفتش که ما میدونیم کار برادرته، بگو که کجا قایمش کردی، اگر که بهمون بگی به نفع خودته. یعنی قبل از اینکه حتی بررسی بکنن مدرکی داشته باشن خیلی سریع کیت رو متهمش کرده بودن. البته خیلی طول نکشید که ماشین قرمز کیت رو جلوی در یه بانک پیداش کردن. یه نفر اونجا پارکش کرده بود ولی کیت خودش توی ماشین حضور نداشت، که اون بانک تا خونه کیت فاصله خیلی زیادی نداشت. ولی یه چیزی که خیلی وحشتناک بود این بود که توی ماشین پر از رد خون بود و مشخص بود که یه قتل دیگه هم توی خود ماشین اتفاق افتاده بوده. 24 ساعت بعد از پیدا شدن اجساد الین و پیتر و کیسی، یه سری شکارچی داشتن از کنار یه مزرعه گندم رد می‌شدن که اتفاقا اون مزرعه گندم نزدیک خونه کیت بود که متوجه شدن یه جسدی اونجا افتاده. پلیسا خبر کردن و بعد از اینکه پلیسا رسیدن اونجا متوجه شدن که اون جسد متعلق به کیته. جسد کیت تو چند کیلومتری خونه و ماشینش قرار داشت، یعنی تمام این چیزایی که پلیسا پیدا کرده بودن همه نزدیک به هم بودن. جسد کیت هم مثل جسد اعضای خانواده‌اش وضعیت خوبی نداشت و آش و لاش بود. منتها تفاوتش این بود که کیت رو با 3 تا ضربه گلوله به قتل رسونده بودن. 3 بار به سرش شلیک کرده بودن، یه بار به سمت راست صورتش، یه بارم سمت چپش. چیزی که درباره جسد کیت خیلی ترسناکه و تا سالیان سال از ذهن هیچ کس خارج نشده اینه که قاتل بعد از اینکه کیت رو به قتل رسونده بود آلت تناسلیش رو بریده بود و
از اون بدترم این که آلت تناسلیش رو توی دهن خود کیت قرارش داده بود. بعد از بررسی اجساد و بررسی صحنه جرم 100% مشخص نشد که اول کی به قتل رسیده، یعنی جدول زمانی درستی نتونستن به دست بیارن. خیلی‌ها میگفتن که اول کیت به قتل رسیده، بعد قاتل یا قاتلا رفتن سراغ خانواده. خیلی‌ها هم برعکسش رو میگفتن که خانواده‌اش رو جلوی چشم خودش کشتن، بعد خود کیت رو سوار ماشینش کردن، بردنش یه جایی کشتنش، جسدش رو ول کردن، بعدم ماشینش رو بردن یه جای دیگه ول کردن. ولی با توجه به محافظه‌کار بودن کیت و اینکه اصلاً غریبه راه نمیداد و همیشه مراقبت می‌کرد از خانواده‌اش، احتمال اولی خیلی قوی‌تر بود، اینکه اول کیت رو از بین برده بودن که بتونن به خونه ورود پیدا بکنن و اعضای آسیب پذیرتر رو به قتل برسونن. در کل کالبد شکافی یه چیز خیلی خاصی رو نشون نداد، اینکه تقریباً بین قتل کیت و اعضای خانواده‌اش 2 الی 3 ساعت فاصله بوده. یه چیز دیگه هم این که موقعی که اجساد خانواده رو پیدا کردن حدود 12-13 ساعت از قتلشون میگذشت و موقعی هم که جسد کیت رو پیدا کردن بین 24 الی 36 ساعت، چون که خب کیت رو دیرتر از خانواده‌اش پیدا کرده بودن دیگه. هیچ کدوم از یافته‌های پلیس به درد بخور نبود. هیچی نداشتن توی دستشون، نه مدرکی داشتن، نه شاهدی داشتن، نه مظنونی داشتن. میخواستن فقط به این سوالایی که برای همه پیش اومده بود جواب بدن، اینکه کی، چرا، چجوری این خانواده رو به قتل رسونده بود. اونا یه خانواده آروم و بی‌حاشیه مذهبی بودن، سرشون به کار خودشون بود، کاری به کار کسی نداشتن. چرا یه نفر باید انقدر وحشیانه به این شدت با این حجم از خشونت اینا رو به قتل برسونه؟ مردم همه ترسیده بودن. یه جوری شده بود که بچه‌ها دیگه بدون والدینشون مدرسه نمیرفتن. حتی اونایی هم که سرویس داشتن یا قرار بود پدر مادرشون بیان دنبالشون، اجازه نداشتن دم در مدرسه وایستن. توی خود مدرسه کنار مسئولای مدرسه وای میسادن تا والدینشون دونه دونه بیان دنبالشون و با خودشون ببرنشون خونه. شهر کوچیک بود و شایعات خیلی زود شروع شد. خیلی‌ها گفتن که کیت احتمالاً یه رازی داشته واسه پنهون کردن، احتمالاً یه سری دشمن داشته. چیزی که از همه بیشتر مردم رو ترسونده بود این بود که قاتل به یه بچه 3 ساله و یه نوزاد تازه متولد شده هم رحم نکرده. و یه چیز دیگه هم که اون هم خیلی مردم رو ترسونده بود، اخته کردن کیت بود. چرا یه نفر باید اختش بکنه، آلتش رو ببره، از اون بدتر آلتش رو به حالت تحقیرآمیز توی دهنش بذاره. دیگه یه جور شده بود که مردم حتی به هم دیگه شک داشتن. اصلا میگفتن که شاید قاتل بین خودمونه، شاید یه کسیه که ما هر روز میبینیمش، یکی از همسایه هاست، شاید حتی یه قاتل سریالی باشه، شاید حتی یکی از قاتلایی باشه که تو پرونده های قتل قبلی مرتکب قتل شده. کم کم مردم رو آوردن به خریدن اسلحه و سیستم‌های امنیتی واسه خونه‌هاشون نصب می‌کردن. حتی اون موقع $30,000 جایزه واسه کسی که کوچیک‌ترین اطلاعاتی بتونه به پلیس بده تعیین کردن، ولی خب هیچ کس نتونست کمکی به پلیس بکنه. به خاطر اینکه پلیس هیچی تو دستش نداشت مجبور بود همه رو مظنون بدونه. یعنی اعتقادشون این بود که همه گناهکارن مگر اینکه خلافش ثابت بشه. با همه صحبت کردن. البته صحبت کردن با مردم شهر خیلی واسهشون سخت نبود دیگه. یه جمعیت 400-500 نفری واسه پلیس نمیتونست خیلی سخت باشه تا با همه‌شون مصاحبه بکنن. پس با همه آشناها صحبت کردن. یکی از همسایه‌ها گفتش که کیت و الین تو کار پرورش سگ بودن. حتی گفتش که چند بار یه مرد غریبه رو دیده بوده که میومده توی خونهشون، ظاهرا اون آدم میومده سگا رو ازشون میخریده. این آدم یه جورایی مشکوک بود. البته همسایه میگفت نمیدونم واقعا این یه نفر بوده یا آدم‌های مختلفی رو دیدم، ولی معمولا ظاهرا همشون شبیه همدیگه بودن. برای همینم همسایه میگفت احساس میکنم یک نفر بوده. یه بارم حتی از الین میپرسه که این آدم کیه، زیاد میاد و میره، که الین هم بهش گفته که دوست شوهرمه. بعدم بحثو عوض کرد. بعد از صحبت‌های همسایه شایعه‌های جدید راه افتاد که آره یه آقایی بوده میومد از اینا سگ می‌خریده، احتمالاً سر پول دعواشون شده، سر سگا دعواشون شده و زده کل خانواده رو کشته. ولی خب این شایعه‌ها هیچ اساس و پایه‌ای نداشت و پلیس خیلی بهشون توجهی نمی‌کرد. برعکس حرفای خیلی از مردم که میگفتن شاید قتلکار یه قاتل سریالی باشه یا قاتلایی که قبلها توی شهر مرتکب جرم شده بودن شاید اومدن داردینا رو کشتن، پلیس مخالف بود و میگفتش که کاملا مشخصه که قتل داردین ها یه انگیزه کاملا شخصی پشتشه. یه نفر که باشون دشمنی داشته، خصومت شخصی داشته، به قتلشون رسونده. با وجود اینکه پلیس خیلی مطمئن اعلام کرد که اصلا و ابدا کارکاری قاتل سریالی نیست، ولی بعد از اینکه چند وقت گذشت و هیچی تو دستشون نیامد، هیچ مدرک و هیچ
شاهدی نداشتن. خودشون یه سری تئوری دادن درباره 2 قاتل سریالی صحبت کردن و خود پلیس احتمال میداد که شاید یکی از این 2 قاتل سریالی مسبب کشته شدن داردین هاست. قاتل سریالی اول انجل رزندز بود که به قتل 23 نفر متهم شده بود. رزندز ملقب بود به قاتل راه آهن به خاطر اینکه میرفت سوار قطارهای خیلی تصادفی میشد، توی شهرهای کاملا تصادفی وای میستاد، یه نفر رو میکشت، دوباره سوار قطار میشد، میرفت شهر بعدی، یه نفر دیگر رو میکشت. یکی از متدای خیلی معروفش همین بود که انقدر قربانی رو با یه چوبی چماقی چیزی کتک میزد تا از دنیا بره. یعنی از اسلحه و چاقو و اینجور چیزا استفاده نمیکرد. که این میتونست خیلی شبیه اتفاقی باشه که واسه داردین افتاده بود دیگه، انقدر که به سر اعضای خانواده با چوب بیسبال ضربه زده بودن تا از دنیا رفته بودن. به خاطر اینکه این قاتل با قطار همین ور اون ور میرفت، از جایی هم که اول ویدیو بهتون گفتم خونه داردین ها اون دسته خیابونش روبروش ریل راه هم بود، خیلی هم گفتن که احتمالاً قتل داردین ها هم کار رزندز بوده. از همون ریل قطار داشته رد می شده، از قطار پیاده شده بوده، خانواده رو اومده کشته و سوار قطار شده و بعدم ناپدید شده. برای همین هم است که هیچ شاهد و هیچ مظنون و هیچ مدرکی نتونسته بودن پیدا کنن. احتمالاً قاتل همونطوری که تصادفی اومده وارد شهر شده، همونجوری هم سوار قطار شده و از اونجا رفته. اما رزندز سال 1999 بالاخره دستگیر شد. هیچ مدرکی نتونستن پیدا بکنن که به قتل داردین ها ربطش بدن. البته پلیس هم خیلی محافظه‌کار عمل میکرد. خیلی از جزئیات رو عمومی نکرد. مثلا خیلی‌ها سوال بود واسهشون که لحظه‌ای که داردین ها به قتل رسیدن رزندز دقیقاً کجا بوده، ولی پلیس اگر هم میدونسته که رزندز کجاست هیچ وقت این اطلاعات رو عمومی نکرد. ولی خب همه با اطمینان میگفتن که کار رزندز نیست. خودش هم اصلا نگفت که کار اونه، یعنی قتل داردین ها رو گردن نگرفت. معمولا قاتلای سریالی انقدر دوست دارن که مورد توجه باشن، حتی قتلی رو هم که مرتکب نشدن گردن میگیرن، چه برسه به اینکه اگر مرتکب شده باشن این کار بکنن. رزندز گفتش که نه، هیچ ارتباطی به داردین ها نداره. پلیس هم نتونست چیزی پیدا کنه. در نتیجه کار رزندز نبود. اما همونطور که بهتون گفتم به جز رزندز یه قاتل سریالی دیگه هم بود که خیلیا با اطمینان شاید بشه گفت 100% مطمئن بودن که قتل داردین ها کار اونه. قاتل سریالی که قرار امروز خیلی درباره‌اش صحبت بکنیم. نینا واسه بار 5 باردار شده بود. این بار قرار بود 2 تا بچه رو به دنیا بیاره، در حالی که ازدواج نکرده بود و وضع مالیش هم اصلا تعریفی نداشت. بالاخره 28 جون 1964 تو بیمارستانی تو اوکلند کالیفرنیا زایمان کرد و یه پسر و یه دختر خیلی خوشگل و توپل به دنیا آورد. اسم پسر رو گذاشت تامی و اسم دختره رو گذاشت تمی. 2 قلوها روز به روز بزرگتر و خوشگل‌تر می‌شدن، ولی موقعی که 18 ماهشون شد جفتشون مننژیت گرفتن. تامی تونست زنده بمونه، ولی تامی متاسفانه اونقدر خوششانس نبود و بعد از چند وقت از دنیا رفت. بچه‌های نینا از 6 تا شدن 5 تا. تامی همچنان کم و بیش با بیماریش درگیر بود تا اینکه موقعی که 2 سالش شد، نینا خب بخاطر اینکه وضعیت مالیش خوب نبود و 4 تا بچه دیگه هم داشت و نمیتونست از تامی که از همه هم ضعیف‌تر بود مراقبت بکنه، پس تامی رو فرستاد پیش خواهرش بانی توی هولکام میزری. خاله بانی خیلی خاله خوب و مهربونی بود. واسه تامی کوچولو همه جور امکاناتی رو فراهم کرده بود. تامی واقعا روز به روز توی خونه خاله بانی حالش داشت بهتر می‌شد. تا اینکه بالاخره وقتی که بچه حسابی جون گرفت و مریضی هم از تمام بدنش اومده بود بیرون، موقعی که 5 سالش شد، خاله بانی تصمیم گرفت که بره واسه حضانت کامل تام درخواست بده. که یهو این وسط مسطا نینا یادش افتاد که یه بچه‌ای هم داره، در صورتی که توی این مدت اصلا بچه‌شو حتی نرفته بود ببینه. موقعی که میفهمه خواهرش میخواد بره حضانت تامی رو بگیره، یهو غیرتی میشه. میره در خونه خواهرش شروع میکنه سر صدا که تو حق نداری بچه‌ی منو بگیری و این بچه مال منه و خلاصه تامی رو برمی‌داره و برش میگردونه خونه پیش خودش. که اینجا قشنگ میتونی به وضوح اثر پروانه‌ای رو حسش بکنی. اثر پروانه‌ای همونیه که میگه یه اتفاقی اگه بیفته به موجب اون اتفاقات بعدی پیش میاد. اگر اون اتفاق متفاوت پیش بیاد ممکنه که راه یک نفر کلن فرق بکنه. اگر که تامی پیش خاله بانی مونده بود ممکن بود که کلن سرنوشتش عوض بشه. تامی برگشت به آغوش گرم خانواده، انقدر که اوضاع توی خونه واسش خوب پیش رفت تا توی 6 سالگی اولین پیک مشروبش رفت بالا. از مشروبای بابا بزرگش میرفت میدزدید و قایمکی شروع میکرد به خوردن.
توی 8 سالگی تامی کاملا دائم الخمر شده بود. اگه تا قبلش یواشکی این کارو میکرد، الان دیگه کنار مادرش و پدر بزرگش میشست و مشروب میخورد، اونم هیچی بهش نمیگفتن. ویلیس کلارک همسایه جدیدی بود که تازگی آمده بود توی محله. خدا میدونه وقتی که ویلیس واسه اولین بار چشمش به تامی افتاد چی اومد توی سرش. ویلیس خیلی زود با تامی رفیق شد، نه تنها با تامی بلکه با نینا مادر تامی هم حسابی رفیق شد. از اون موقع به بعدم بود که کم کم دسترازیاش به تامی رو شروع کرد، نه به حالت زور و تجاوز. انقدر مغز بچه رو شستشو داد که تامی هم کم کم احساس میکرد یه رابطه‌ای بین خودش و ویلیس وجود داره. از همه اینا ناراحت کننده تر هم این بود که نینا کاملا از این رابطه با خبر بود و اصلا کاری نداشت که اون مرد همسایه با پسرش چه کارهای وحشتناکی داره انجام میده. تامی 10 سالش شد و یه سرگرمی جدید واسه خودش پیدا کرد، نارکوتیک. توضیح نارکوتیک رو واسهتون از رو میخونم. یه مخدر گیاهی که ترکیبی از داروهای سایکواکتیو و ترکیبات شیمیایی طبیعی که خاصیت سرخوش کنندگی و تسکین دهندگی داره، مثل یه مسکن. آره، تعریفش یکم قلم به سلم بست، مثل خودش که واقعا واسه یه بچه 10 ساله زیادی قلم به سلم بود. تامی 13 سالش بود که یه شب که مادر بزرگش توی تختش خوابیده بود، رفت توی اتاق مادر بزرگش و پتو رو زد کنار که بره پیش مادر بزرگش بخوابه، که خب این هیچ اشکالی نداره. ولی نکته اینجاست که اون لحظه مادر بزرگ متوجه شد که تامی قبل از اینکه بیاد توی تخت کنار مادر بزرگش بخوابه تمام لباساشو درآورده. موقعی هم که اومد توی تخت سعی کرد که به مادر بزرگش دست بزنه. بعدم مادر تامی اومد و باهاش دعوا کرد و از خونه انداختنش بیرون. با اینکه تامی رو بیرون کرده بودن، ولی تامی گاه و بیگاه میومد بهشون سر میزد. خب یه بچه 13 ساله بود، جایی رو نداشت، توی کوچه خیابون میخوابید. بعضی وقتا میومد، حالا بهش اجازه میدادن بیاد داخل، بعضی وقتا هم خب بهش اجازه نمیدادن. تامی از همه جا بیخبر یه روز رفت که به خانواده‌اش سر بزنه که دید جاترا و بچه نیست، هیچکی توی اون خونه نبود. خیلی ناراحت شد از فکر اینکه اولا ولش کردن، دوم اینکه حتی آدرس بهش ندادن، سوم اینکه با خودش فکر کرد که احتمالاً از دست من فرار کردن رفتن. اون همه عصبانیت و خشم باعث شد که تامی اولین قتل زندگیش رو روز بعد مرتکب بشه. تامی یه اسلحه همجوری جور کرد و تو خیابون راه افتاد که یه خانومی رو دید. خیابون خلوت بود، به خانم شلیک کرد و بعدم از اونجا فرار کرد، همینجوری بدون هیچ دلیلی، بدون هیچ انگیزه‌ای. ولی خب خدا رو شکر خانم زنده موند و به خاطر همینم بهتره که نگیم اولین قتل تامی، بهتره بگیم که اولین اقدام به قتل تامی. تو 13-14 سالگی تامی دیگه رسما ولگرد و کارتون خواب شده بود، تا اینکه بعد یه مدت خیلی اتفاقی خانواده‌اش رو توی آرکنزا میبینه. مجبور میشن که آدرس خونه جدید رو بهش بدن. نینا هم بهش اجازه میداد که چند وقت یه بار بیاد اونجا و توی خونه اونا بخوابه. تا اینکه می 1981 که رفته بود خونه مادرش و قرارم بود که شب اونجا بخوابه، موقعی که مامانش رفته بود توی حموم، داشت حموم میکرد، لباساشو در میاره و میره توی حموم، سعی داشته که به مادرش دسترسی بکنه، میخواست به مادرش تجاوز بکنه که مادرش همون موقع جیغ میزنه و بقیه خواهر برادرها میان و تامی رو از خونه میندازنش بیرون. سال 1982 تامی مست میکنه و شروع میکنه عربده کشی، شروع میکنه مردم رو تهدید کردن، فحش دادن، که واسه اولین بار توی زندگیش دستگیر میشه. تامی میبایست واسه اقدام به قتل اون خانم دستگیر میشد، چون اون خانم مشخصات ظاهری تامی رو هم داده بود، ولی خب اون موقع به خاطر اون جرم دستگیرش نکردن، ولی این سری برای عربده کشی دستگیرش کردن. به جز مستی و خرابکاری و عربده کشی، گهگاهی هم میرفت توی فروشگاه‌ها دزدی میکرد یا حتی جیب مردم میزد. بین سال 1987 تا سال 1999 تامی کاملا بی خانمان بود. اینقدر که هیچ جا رو نداشت که حتی بره شب بگیره بخوابه، که یه پولی از جایی میدزدید، یه پولی جور میکرد، میرفت بلیط قطار میگرفت، سوار قطار میشد، یه چند ساعتی توی قطار میخوابید، قطاری که در حال حرکت بود. بعد توی شهر بعدی پیاده میشد، دوباره بعد میرفت توی یه قطار دیگه. بعضی وقتا هم که اصلا بلیط نمیخرید، قطارایی که توی ریلا وای میستادن میپرید میرفت داخلشون. بعدم مثلا شهر بعدی پیاده میشد، دوباره سواری قطار دیگه میشد. گاهی وقتا هم هیچ هایک میکرد، یعنی سواری مجانی میگرفت از غریبه ها. حالا شاید واسهتون سوال باشه که چرا کار نمیکرد؟ خب اگه کار میکرد میتونست بالاخره یه پولی در بیاره، یه خونه واسه خودش بگیره. تامی سر هیچ شغلی دووم نمی آورد، از کارگری بگیر تا آرایشگری و کار کردن توی هایپرمارکت ها و هر شغلی که فکرشو بکنید رو امتحان میکرد. توی خیلی از شغلا خودش نمیموند و میمد بیرون. خیلی جاها هم مثلا رفتارش بد بود یا دزدی میکرد از اون جایی که داشت کار میکرد و در نتیجه مینداختنش بیرون. یه مدت توی یه کارناوال کار پیدا کرد، بهش اجازه داده بودن همونجا هم بخوابه، یه جای خواب بهش داده بودن. از جایی که خب تنها بود، هیچ کس رو نداشت، یه جایی هم بهش داده بودن، یه حالتی یه نقطه امنی واسه خودش پیدا کرده بود،
مصرف مواد و الکلش دیگه اونجا به اوج خودش میرسه. سال 1990 یه وانت توی وایومینگ میدزده و به خاطر دزدیدن همون وانت 16 ماه میره زندان. کلا این وسط نستا بگم بارها به خاطر جرایم مختلف مثل اون چیزایی که گفتم دستگیرش کردن، انداختنش زندان. یه چند ماهی توی زندان بود، بعد آزاد میشد، دوباره میومد بیرون، یه کاری انجام میداد، دوباره میفرستادنش زندان و کلا زندگی تامی همین شکلی بود. یه ولگرد بی خانمان که اتفاقا بعضی وقتا اصلا خلاف میکرد که بتونه بره زندان و یه غذایی داشته باشه و یه جایی واسه خوابیدن. تو هم سال 1990 که واسه اون وانته میفته زندان، بالاخره یه روانپزشک میاد توی زندان و باهاش صحبت میکنه، چون که بهش گفته بودن این یه نوجوانه دردسرسازه، خیلی نسبت به سن کمش خیلی کارها میکنه، خیلی مواد مصرف میکنه، مشروب زیاد میخوره. روانشناس بعد از اینکه تام رو ارزیابی کرد متوجه شد که تام اختلالات شخصیتی زیادی داره، از جمله اختلال شخصیت مرزی، اسکیزوفرنی، اختلال دو قطبی و البته از همه مهمتر افسردگی شدید روحی. موقعی که تام 15 سالش شد رفت میسیسیپی. اونجا یه خونه رو همجوری اتفاقی انتخاب کرد که بره داخل و از اون خونه دزدی بکنه. موقعی که وارد اون خونه شد، این چیزی که خودش بعدها تعریف کرده، یهو میبینه که یه آقای بزرگسال یا آقای حدوداً 37 ساله داره سعی میکنه به یه پسر بچه خیلی کم سن و سال توی اون خونه تجاوز کنه. تامی عصبانی میشه، یاد ویلیس کلارک همون همسایه‌شون میفته. از جایی که مسلح بوده، به خودش تفنگ آورده بوده، اون مرد رو به قتل میرسونه که یعنی به طبق گفته خودش از اون پسر بچه دفاع بکنه. البته از اونجایی که هیچ وقت اون بچه پیداش نشد، یعنی خب به هر حال اون بچه نجات پیدا کرده بود دیگه، یعنی تامی قهرمان اون بچه به حساب می اومد. هیچ وقت همچین بچه‌ای پیدا نشد که بیا شهادت بده. خیلی هم گشتن که پیداش بکنن تا ببینن حالش خوبه، چه اتفاقی واسش افتاده. از جایی که همچین بچه‌ای ظاهرا انگار وجود خارجی نداشت، خیلی هم معتقدن که داستان اصلا اینجوری نبوده و تامی صرفا فقط می‌خواسته آدم بکشه. اما به هر حال این اولین قتل موفقیت آمیز تامی بود. تو سال 1980 رفت لس آنجلس. یه روز که داشت از کنار یه رستوران چینی رد میشد، با یه رهگذر دعواش میشه، با یه یخشکن بهش حمله میکنه و اون آقا رو میکشه. برعکس بقیه پرونده‌های قاتلای سریالی که خیلی با جزئیات میگفتیم قاتل امروز از خواب بیدار شد، رفت بیرون، فلان مکالمه بین قاتل و مقتول شکل گرفت و بعدا مثلا مقتول اول و دوم و سوم به قتل رسیدن. برعکس این روند همیشگی واسه تامی حقیقتا نمیتونیم اینجوری تعریف بکنیم، نمیتونیم بگیم که دقیقاً مثلا امروز اینجوری شد، اون روز اینجوری شد، اینجوری شد، اونجوری شد. برای تامی باید بیشتر به شکل یک لیست داستان رو تعریف بکنیم. آپریل 1982 جوانا تیت 35 ساله رو توی خونه خودش به قتل میرسونه که درباره جوانا آخر ویدیو بیشتر باهاتون صحبت میکنم. جولای 1983 اجساد یه مادر و دختر به اسم کالین و تیفانی رو پیدا میکنن که توی سنت لوئیس به قتل رسیده بودن. همسایه‌هاشون مشخصات قاتل احتمالی رو به پلیس میدن، گفتن که یه مرد مشکوکی اون موقع ها اونجا بوده که مشخصات قاتل احتمالی خیلی به مشخصات تامی نزدیک بود. عجیب‌تر از اون این که تو همون تایمی که این مادر و دختر به قتل میرسن، خانواده تامی از اونجایی که از دست تامی فرار میکردن میرفتن شهرهای مختلف ساکن میشدن، اتفاقا تو اون دوران خانواده تامی تو سنت لوئیس زندگی میکردن و اتفاقا خونه‌شون هم تا خونه اون مادر و دختر همچین فاصله زیادی هم نداشته. سرتون خیلی در نمیارم. تو سال 1985 تو اسپرینگفیلد یه مادر و پسر رو به قتل میرسونه. تو سال 1987 تو لاکپورت نیویورک سوزان کورز 27 ساله رو میکشه. قتل بعدی توی نوادا، قتل بعدی توی اریزونا، بعدی فلوریدا، بعدی لارنسویل، لاس وگاس. به نظرم داره خیلی خسته کننده میشه. اگه بخوام بشینم بگم که تامی چند نفر رو کشته، چجوری کشته، کجا کشته، فکر کنم 3 روز تمام طول بکشه. فقط در همین حد بگم که به خیلی‌ها تجاوز میکنه، خیلی‌ها رو میکشه، ولی اکثر قربانی‌ها مادر و بچه بودن. اکثرا هم مادر مجرد بودن که انگار اون مادرای مجرد تامی رو یاد مادر خودش مینداختن، چون مادر خودش هم یه مادر مجرد بود. انگار که توی ذهنش اون خشمی که نسبت به مادرش داشت رو داشت خالی میکرد، مادر مجرد رو میکشت، انگار که داشت مادر خودش رو میکشت. تو کیسای مادر و بچه هم اینجوری بود که وارد خونهشون میشد، جلوی چشم بچه به مادر تجاوز میکرد، مادر رو میکشت، بعدم بچه رو از بین میبرد که شاهدی به جا نذاره. تامی اهل یادگاری برداشتن از قربانیان نبود. فقط یک بار تو کل تمام این قتل‌ها یه جفت گوشواره از یکی از قربانیان میدزده.
آلت قتل خیلی خاص و منحصر به فردی هم نداشت. اینجور نبود که فقط از چاقو استفاده کنه، فقط از تفنگ استفاده کنه. نه، هر چیزی که دم دستش میرسید از همون استفاده میکرد. از اسلحه استفاده میکرد، از چاقو، از چوب، چماق. حتی مثلا یکی از قربانیاشو با چارپایه پیانو میکشه. یعنی اصلا اینجور نبود که یه متد خیلی خاصی واسه کاراش داشته باشه. حتی بعضی از قربانیاشو خفه میکرد، یه بار با دست، یه بار با طناب، یه بارم میدیدی مثلا با جوراب یا سوتیان خود مقتول این کار رو انجام میداد. میرسیم به 31 دسامبر 1999. تامی وارد خونه خانواده هریس میشه. خانم و آقای هریس اتفاقا تامی رو میشناختن، همسایه بودن، با همدیگه حتی دوست بودن. هریس ها اتفاقا اون شب یه مهمون هم داشتن، کریستال، دوست صمیمی دخترشون کیلین. حتی تامی پدر و مادر کریستال رو هم میشناخت و پدر و مادر کریستال هم تامی رو میشناختن. و خب تعجبی نداره که کریستال و کیلین هم تامی رو میشناختن. اون شب مادر پدرها رفته بودن همشون مهمونی، یعنی بچه‌ها توی خونه تنها بودن. کریستال اومده بود پیش کیلین بخوابه. کیلین یه تخت 2 طبقه داشت، رفت خودش طبقه پایین خوابید و کریستال هم رفت طبقه بالا. شب که بچه‌ها خوابیده بودن، تامی از پنجره اتاق کیلین وارد خونه میشه. چشمش میفته به کیلین که طبقه پایین تخت خوابیده بوده. اون موقع نمیدونسته که کریستال هم اونجاست، چون دید نداشته به طبقه دوم تخت. دستشو میذاره روی دهن کیلین که کیلین جیغ نکشه. کیلین یهو چشمشو باز میکنه و تلاش میکنه که جیغ بکشه. کیلین یهو از خواب پرید و با چشای وحشت زده داشت تامو نگاه میکرد. تام با چاقویی که با خودش آورده بود لباسای کیلین رو توی تنش پاره کرد که یهو کیلین بهش لگد میزنه و سعی میکنه که فرار کنه، ولی خب تامی میگیرتش و میخوابونتش روی تخت و بهش تجاوز میکنه. بعد از اینکه بهش تجاوز کرد 16 بار بهش چاقو میزنه و بعدم گلوشو میبره. بعد از کشتن کیلین، تامی میخواست از پنجره بره بیرون که یهو احساس کرد صدای نفس کشیدن میشنوه. سرشو برگردوند و بالای تخت رو نگاه کرد و کریستال رو دید. کریستال صداش در نیامد، به حالت زمزمه به تامی گفت جیغ نمیزنم، فرار نمیکنم، فقط خواهش میکنم منو نکش. اما تامی به حرف کریستال گوش نکرد. گلوی کریستال رو هم مثل دوستش کیلین برید و بعدم از اونجا رفت. اما تامی خبر نداشت که کریستال هنوز زنده است. در واقع کریستال ادای مردن واسه تامی درآورده بود. موقعی که تامی چاقوشو میکشه روی گلوش، وانمود میکنه که مرده. برای همینم تامی خیالش راحت میشه و از اونجا میره. کریستال 2 تا دستاشو گذاشت روی گلوش و بدو رفت توی خیابون. در خونه یکی از همسایه‌ها رو زد و همسایه‌ها بهش کمک کردن. بعدم با پلیس تماس گرفتن. کریستال نجات پیدا کرد. تمام مشخصات ظاهری تامی رو به پلیسا داد. از اونجایی که بهتون گفتم خانواده ها تامی رو میشناختن، پیدا کردن تامی واسهشون هیچ کاری نداشت. اگه تو هر ایالت دیگه ای تامی آخرین جرمش رو مرتکب شده بود و دستگیرش میکردن، قطعاً به حبس ابد محکوم شد. ولی خب از وقت بد تامی و از وقت خوب قربانیا، تامی رو توی تگزاس گرفتنش. یعنی طبق قوانین تگزاس باید محاکمش میکردن. دلیل اینکه درباره قربانی‌ها زیاد صحبت نکردم این بود که موقعی که تامی رو دستگیرش کردن و داشتن ازش بازجویی می‌کردن، ادعا کرد که بیشتر از 70 نفر کشته. این عدد کمی نیست. اگه می‌خواستم درباره کل اون 70 نفر صحبت کنم، واقعا احساس می‌کنم که باید تا فردا صبح واسهتون ویدیو می‌گرفتم. که نکته مهمش هم اینجاست که خیلی از اون قتلایی که تامی ادعا کرد مرتکب شده اصلا ثابت نشدن، یعنی انگار هیچ ربطی به تامی نداشتن. گذشته از اون توی حرفای تامی تناقضای خیلی زیادی پیدا کردن. ثابت شد که خیلی از ادعاهایی که کرده در واقع بلوف بوده، میخواسته خودشو از اون چیزی که هست گنده‌تر و مهمتر نشون بده. مثلا ادعا میکرد که یه نفر رو به قتل رسونده. بعد شواهدی که توی صحنه جرم پیدا کرده بودن هیچ همخونی با صحبت‌های تامی نداشت. مثلا یه سری جزئیات ریز، یه سری رنگا، مثلا رنگ دستکش، رنگ چه میدونم سیم فلان، این چیزا رو ازش میپرسیدن. تامی همه رو اشتباه جواب میداد. مشخص میشد که اصلا هیچ ربطی به فلان قربانی نداشته. به غیر از اون بعضی از اعترافاتش هم با وجود اینکه خیلی منطقی به نظر میرسیدن، یعنی یه سری جزئیاتی میگفت که واقعا توی صحنه اتفاق افتاده بود، اما باعث میشد که صحت و سقم حرفاش یه چیزی هولوش 50-50 باشه. مثل اعترافی که در رابطه با قتل داردین رو میکنه. تامی گفتش که یه روز از کیت داردین درخواست سواری مجانی کرده. کیت هم سوارش کرده، بعدم بردتش خونهشون، شام دعوتش کرده، بردتش خونهشون. تام باش رفته داخل، اونجا شام خوردن. بعدم کیت ازش درخواست کرده که بیاد و با همسر کیت یعنی الین رابطه جنسی 3 نفره داشته باشن، که این خیلی میتونه عجیب باشه. اولا که
خانواده و دوست آشنا میگفتن اصلا تو شخصیت این زوج نبوده که از این کارا بکنن. البته تو پرانتز اضافه بکنم که با توجه به پرونده‌ای که تا الان دیدیم و شنیدیم، خب توی پشت پرده خیلی ها میتونن خیلی کار انجام بدن، اما چقدر احتمالش هست آدمی که انقدر آدم محافظه‌کاری بوده، حتی در رو غریبه باز نمی‌کرده، یه نفر رو همین جوری کنار خیابون سوار کنه، ببره توی خونه‌ش و همچین چیزی ازش بخواد. البته از یه موضوع خیلی مهم هم نباید بگذریم که الین 7 ماه و نیم باردار بوده. خب خیلی احتمالش کمه که یه مرد دیگه رو ببره که با زنش که انقدر شکمش جلو اومده رابطه جنسی 3 نفره داشته باشه، اونم تو خونه یه خوابه‌ای که بچه خانواده هم اتفاقا روی همون تخت میخوابه. حالا اگر این حرفش راست باشه و واقعا کیت ازش همچین چیزی خواسته که با هم رابطه جنسی داشته باشن، چرا بکشتشون؟ که طبق ادعای خود تامی گفتش که موقعی که رفتم توی خونه‌شون و دیدم که پسر 3 سالشون هم توی تختشون میخوابه، خیلی حس چندش و انزجار بهم دست داد. یاد بچگی خودم و بلاهایی که سرم اومده بود افتادم و انقدر عصبانی شدم که به قتلشون رسوندم. ولی خب این اصلا با عقل رو در نمیاد. پدر و مادر مشکل داشتن، اونا رو میکشتی، چرا بچه رو کشتی و چرا بچه نوزادی که همون لحظه به دنیا اومد رو کشتی؟ موقعی که خود بازجوها هم اینا رو بهش گفتن، یعنی گفتن اگه تو راست میگی عصبانی شده واسه اون بچه، چرا خود بچه رو هم کشتی؟ چرا بچه بعدی رو هم کشتی؟ دوباره داستانش رو عوض کرد. گفتش که من یه روز اتفاقی رفتم در خونه داردین ها رو زدم، از اونجایی که آگهی گذاشته بودن می‌خواستن موبایل هامشون رو بفروشن. این یکی از جزئیاتی بود که جالب بود. هر کسی مثلا خب بهش دقت نکرده بود که کیت قبل از اینکه کشته بشه خونه‌شو واسه فروش گذاشته بوده. تامی گفتش که آره من به بهونه اینکه میخوام خونه‌شون رو بخرم در زدم، رفتم داخل که خونه رو ببینم، ولی خب زدم کشتمشون. یه ورژن دیگه گفتش که آره برای خرید خونه رفتم، کیت رام نداد، به زور رفتم داخل و کشتمشون. توی تمام ورژنایی هم که تعریف میکرد میگفتش که اول خانواده رو جلوی چشم کیت کشتم، بعد خودش رو سوار ماشینش کردم و بردم بیرون و کشتمش و جسدش رو یه جا ول کردم، ماشینش رو هم یه جای دیگه. یعنی این جزئیاتی که میگفت تا حدودی میخورد به اتفاقاتی که واقعا افتاده بود. حتی اشاره کرد به اینکه آلت تناسلی کیت رو بریده بودن توی دهنش کشته بودن. گفتش که آره این کار رو هم واسه همون خشمی که ازش داشتم انجام دادم. کلا تامی ادعا میکرد که آره من وقتی که دیدم بچه‌شون رو بین خودشون میخوابونن، از طرفی از منم درخواست رابطه جنسی 3 نفره داشتن، احساس کردم که این پدر و مادر آدمای منحرفین، شاید چه بسا حتی بچه خودشون رو هم دستمالی بکنن. برای همین عصبانی شدم، این کارا رو انجام دادم. بعدم آلت اون مرد رو بریدم و توی دهنش گذاشتم که مثلا یعنی یه آینه عبرتی بشه، یه درس عبرتی بهش داده باشم که چرا به بچه خودش دست درازی میکرده. اون داستانی که تعریف کرد، گفتش که آره تو جاده منو سوار کرد و منو برد خونش و شام و فلان و این صحبتا، که اصلا منطقی نبود، چون همه گفته بودن که اصلا کیت هیچ غریبه‌ای رو راه نمیداده تو خونه. احتمالات بعدی باز منطقی تر بود، اینکه بنا به هر دلیلی تامی به زور وارد اون خونه شده و اون قتلا رو انجام داده. درسته اینکه تامی مرتب داستاناشو عوض میکرد، باعث شده بود که حرفاشو باور نکنن و بگن که داره از خودش چرت و پرت میگه، ولی جزئیاتی میگفت که واقعا هر کسی ازش خبر نداشت. مثلا اینکه پیتر تو تخت کنار پدر مادرش میخوابیده، مثلا هر کسی این قضیه رو نمیدونست. یه سری جزئیات دیگه هم درباره خود خونه داد. خلاصه خیلی چیزایی میگه که خب نمیشه ازشون گذشت. یه سری جزئیاتی که مثلا توی خونه دیده بوده، یه سری وسایلی که مثلا قبل از اینکه ببرنش اونجا گفته بود که آره این اونجا بوده، مثلا فلان وسیله‌شون این رنگی بوده. خیلی از جزئیاتی که میگفت منطقی به نظر میرسید و خب نباید اینو انکار بکنیم که با وجود سالیان سال تحقیقی که پلیسا روی این پرونده انجام دادن، اما بجز تامی فقط رزندز متهم بود دیگه. خب رزندز که اصلا ثابت نشد که داردین ها رو کشته، برای همین هم همه معتقدن که قتل داردین ها کار تامیه. تو سال 2004 تامی به قتل یه پسر بچه‌ای که تو سال 1997 کشته بودش اعتراف کرد، در حالی که وقتی بچه کشته شده بود مادرش رو به اتهام قتل اون بچه محاکمه میکنن و میندازنش زندان. موقعی که تو سال 2004 تامی اعتراف میکنه و بعدها شواهد صحنه جرم رو هم که بررسی میکنم میبینم با حرفای تامی میخونه، بالاخره مادره رو بعد از چند سال آزادش میکنن. تامی به جز قربانی بازمانده‌های زیادی هم داشت. خیلی‌ها بودن که بعدها اومدن و گفتن که تامی بهشون حمله کرده بوده، ولی خب جون سالم به در برده بودن. از جمله این افراد یه خانمی بود به اسم فابین که تو سال 2021 یه مستند درباره تامی پخش میشه و فابین هم اتفاقا توی اون مستند حضور داشته
داستانشو واسه همه تعریف میکنه. میگه که 13 می 1992 تامی رو میبینه که کنار خیابون نشسته بوده، داشته گریه میکرده، لباساش پاره بوده، معلوم بوده که گشنه است و جایی رو نداره که بره بخوابه. فابیان دلش واسه تامی میسوزه، برش میداره با خودش میبرتش توی خونه خودش، براش غذا میاره، واسش لباس میاره، ولی خب تامی نمک نشناس اونجا بهش تجاوز میکنه. 18 تا ضربه چاقو هم بهش میزنه. همون چهارپایه پیانویی هم که گفتم که تامی باهاش یکی از قربانیاشو میزنه، در واقع توی خونه فابیان بوده. با چهارپایه هم میزنه توی سرش، ولی به طرز معجزه‌آسای فابیان زنده میمونه و موفق میشه که با پلیس و اورژانس تماس بگیره. اتفاقاً تامی رو هم دستگیرش میکنه، ولی با وجود اینکه این همه وحشیانه سعی کرده بوده فابیان رو به قتل برسونه، ولی تامی فقط به 2 سال حبس محکوم میشه و بعد 2 سال از زندان آزاد میشه. قبلتر بهتون گفتم که تو آپریل 1982 خانمی به اسم جوانا تیت که گفتم 35 سالش بود رو تو خونش به قتل میرسونه. سال 2015 ملیسا دختر جوانا توی یه مستندی که داشته از کرایم واچ دیلی پخش میشده تامی رو میبینه. با وجود اینکه خب تامی تغییر کرده بود، نسبت به جوونیاش چاق‌تر شده بود، حقیقتا عکس جوونیشو کنار عکس مثلا موقعی که دیگه میان سال شده بود بذاری شاید چهره همون باشه، ولی خب خیلی فرق کرده. ولی ملیسا شناساییش میکنه، میره به پلیس میگه که من مطمئنم که این آدم همون کسی بوده که مادرمو کشته، به خاطر اینکه موقعی که تامی وارد خونه جوانا شده بوده و جوانا رو به قتل میرسونه دخترش توی خونه بوده، ولی خب تامی نمیدونسته که دخترش توی خونه است، دخترش یه جا قایم شده بوده. موقعی که تام داشته از خونه خارج میشده دخترش ملیسا دیده بوده تامی رو. چیزی هم که از اون موقع یادشه که چشمای تامی شدیداً سرد و بیروح بود، چشماش خیلی مرده بود. اما خب یه آقایی رو چند سال بعد دستگیرش کرده بودن و قتل جوانا رو انداخته بودن گردن اون، یعنی در واقع اون آقا خودش اعتراف کرده بود. اما ملیسا همیشه معتقد بود که نه، اون آقا اشتباهی محاکمه شده و قاتل مادرش در واقع تامی لینسلزه. اما خب اون آقایی که به قتل جوانا متهمش کرده بودن هم بعد چند سال از زندان آزاد میشه. جوان مادر کیت داردین موقعی که بهش میگن پسر تو تامی لینسلز یه قاتل سریالی معروف به قتل رسونده، اولش خب یه جورایی یه حالت احساس آرامش بهش دست میده از اینکه بالاخره فهمیده چه اتفاقی افتاده، چون اینجور وقتا اون سالایی که تو ذهنت خیلی بیشتر اعصابتو به هم میریزه، میگی مثلا بچه‌ی من مگه چه گناهی کرده بود. وقتی که فهمید یه قاتل سریالی این کارو کرده به خودش گفتش که خب بالاخره جواب سوالمو گرفتم. اما واسه اینکه مطمئن بشه درخواست کرد که یه بار بره زندان و با تامی ملاقات کنه. تامی اینجور نبود که بگه نه نمیخوام ببینمش، ولی موقعی که بهش گفتن که مادر کیت میخواد ببینته گفتش که خب من چه کمکی میتونم بهش بکنم، بهم بگید که چه کمکی میتونم بهش بکنم. ولی خب از اونجایی که مادر کیت واقعا نمیدونست چی بگه، فقط گفتش که فقط میخوام باهاش صحبت کنم، این ملاقات هیچ وقت اتفاق نیفتاد. برای همین مادر کیت با خودش گفتش که خب این حتما روش نمیشه با من رو در رو بشه دیگه، زده پسر من و عروسم و نواهامو کشته، بس روش نمیشه که منو ببینه. برای همین تا مدت‌ها میگفتش که مطمئنم کار تامی لینسلزه. ولی بعد چند سال که گذشت، از جایی که خب خانواده قربانی‌ها توقع داشتن الان که دیگه علم پیشرفت کرده دی ان ای هایی که تو پیدا کرده بودن رو مطابقت بدن، حداقل یه اثر انگشت از تامی میتونستن توی خونه پیدا بکنن. ولی خب اعلام کردن که هیچ دی ان ای ندارن، اعلام کردن که هیچ مدرکی ندارن. برای همینم کم کم مادر کیت به این نتیجه رسید که نه، ظاهراً یه دستایی پشت پرده است و شاید اصلا کار تامی لینسلز نباشه. حالا خدا میدونه، یا پلیس واقعا دی ان ای نداره یا دارن و نمیخوان که آزمایشش بکنن. به هر حال آپریل 2014 تامی با تزریق سم کشنده بالاخره اعدام میشه. توی مراسم اعدامش هم کریستال حضور داشته، هم خانواده‌اش و هم خانواده کیلین. قبل از اینکه اعدامش بکنن ازش پرسیدن که چیزی نمیخوای، خواسته نداری قبل از مرگ؟ گفتش که نه. ولی یه جمله میگه که اون جملهش خیلی معروف میشه. I am hatred. When you look at me, you look at hate. I don't know what love is. 2 words I don't like to use is love and sorry. Because I'm about hate. تامی دوست داشت بهش بگن قاتل ایالت به ایالت. الان هم سرچ بکنید معروفه، تامی لینسلز به کوست تو کوست سریال کیلر معروفه. تامی تا سالیان سال، تا قبل از اینکه اعدام بشه، همیشه ادعا میکرد که هدفش از کشتن بچه‌ها آزار و اذیتشون نبوده. به خاطر اینکه خودش کودکی خیلی سختی داشته و خیلی رنج کشیده، معتقد بوده که کلاً هیچ بچه‌ای توی این دنیا نباید بیاد. برای همین هم می‌کشتتشون تا مثل اون رنج و عذاب نکشن. خب خیلی عجیبه که اگر واقعاً اینجوریه چرا انقدر سادیسمی این قتلا رو انجام میداده و اینکه قربانی آخرش فقط یه دختر بچه 13 ساله بود. اگر واقعاً هدفش از کشتن کیلین هم همین بوده،
دیگه چرا قبل از قتلش بهش تجاوز کرده بود. چند سال بعد یه نامه توی صندوق پستی خواهر کیت داردین میذارن که موقعی که میره درش میاره میبینه که یه عکس از تامی لین سلز توشه و زیرش هم نوشته بود که این قاتل برادرته. هیچ وقت مشخص نشد که اون عکس کار کیه. خیلی هم میگن که خواستن با خانواده داردین شوخی کنن. خیلی هم میگن که یه نفر اون بیرونه که هنوز داره آزاد میچرخه و وقتی که فهمیده تامی رو گرفتن میخواد همه حواسا رو پرت تامی بکنه. به هر حال خبر ناراحت کننده ای که باید بهتون بدم اینه که هنوز از نظر رسمی قتل داردین ها یا قتل حل نشده به حساب میاد، با وجود اینکه پلیس میگه که به احتمال 95% قتلشون کار تامی لین سلزه. ولی خب بخواید سرچ بکنید، حتی توی ویکی‌پدیا هم برید بزنید، قتل داردین ها هنوز برچسب آن سافت خورده و هنوز حل نشده. یه سری تئوری واسه قتل داردین ها مطرح شده. اولین تئوری قتل به دست شیطان پرستاست. اون موقع شیطان پرستا خیلی رو بورس بودن. از اون بیشتر هم کسایی بودن که باشون مخالفت میکردن و ازشون میترسیدن. یعنی هر قتل عجیب و ترسناکی میدیدن مینداختن گردن شیطان پرستا. میگفتن که یه سری شیطان پرست واسه یه مراسم قربانی داردین ها رو به قتل رسوندن و قربونی کردن. برای همین هم حتی به بچه هم رحم نکردن، چون معمولا کسایی که این مراسم انجام میدن توی مراسمشون حتی ممکنه یه بچه رو هم به قتل برسونن. تئوری دوم اینه که کیت احتمالاً با یه سری کلاهبردار داشته همکاری میکرده یا حتی به جرایم سازمان یافته ربط داشته. شاید به شخصی بدهکار بوده، شاید داشته اختلاس میکرده، شاید داشته کلاهبرداری میکرده. حتی میگفتن که این کالج فاند هایی که واسه بچه‌هاش داشته میگرفته، داشته واسهشون هزینه پرداخت میکرده، این یه نوع پوشش بوده. داشته یه ماه به ماه بابت یه خلافی که داشته مرتکب میشده یه پول قلمبه میگرفته و به خاطر اینکه کسی شک نکنه یه جوری انگار داشته پولشویی میکرده، انگار که اون پولو تمیز میکرده در قالب کالج فاند بچه‌هاش برمیگردونده توی خونه خودش. تئوری سوم که خیلی عجیبه ولی خب میتونه درست باشه اینه که کیت داشته به الین خیانت میکرده. موقعی که وارد آینه شدن، از اونجایی هم که خب الین باردار شده بوده، کیت نیازهای جنسیش رو جای دیگه‌ای برطرف میکرده. احتمالاً یه دوست دختری بوده که از روی خشم این کار انجام داده، انتقام گرفته. مخصوصاً المان آلت تناسلی کیت که بریده شده بوده و توی دهنش گاشته بودن، یه حالتی انگار یه نفر خواسته تحقیرش کنه یا انتقام بگیره. ولی همین تئوری هم دو دسته میشه. یعنی بعضی هم میگن کیت با یه زن در تماس بوده و اون زن واسه انتقام این کار انجام داده. خیلی هم میگن با یه مرد، یعنی مثلا بایسکشوال بوده، هم با زن خودش بوده هم با یه مرد رابطه داشته و اون مرد این کار انجام داده و احتمالاً همون مرد مثلا تامی لین سلز بوده. اما خب تامی گی نبوده، بایسکشوال هم نبوده. این تئوری از نظر من یکم عجیبه، ولی خیلی هم میگن به خاطر بریده شدن آلت کیت ممکنه که از سر مثلا خشم یک عاشق پنهانی بوده، کسی که کیت داشته باهاش به زن خودش خیانت میکرده. خیلی هم میگن احتمالاً برای همینم کیت یهو میترسه، احساس کرده گندش داره بالا میاد، آبروش داره میره. شهر کوچیک بوده، اینا هم یه خانواده مذهبی بودن، برای همینم خواسته هر چه سریعتر از اون شهر بره. شاه خواسته رابطه رو با اون معشوقه تموم بکنه و اون معشوقه هم از عصبانیت و ناراحتی اومده این کار انجام داده. به هر حال تئوری بعدی یه قاتل دیوانه تصادفی، یه نفر که تو خیلی پرونده دیدیم همینجوری وارد یه خونه شده و یه سری کارا رو از روی حالا لذت درونی انجام داده، یا اینکه یه قاتل سریالی، شاید خود تامی لین سلز یا حتی یه قاتل سریالی دیگه. و تئوری آخر که نمیدونم چرا ولی تئوری منم هست، اینکه کیت شاهد یه اتفاقی بوده، یه اتفاقی که کیت نباید میدیدتش. شاید کیت یه روز اتفاقی شاهد یه قتلی بوده، شاهد یه خلافی بوده، شاید مثلا پلیس فاسدی توی اون شهر بوده که کیت یه چیزی ازش فهمیده. برای همینم الان که تو سال مثلا 2024 هستیم هیچ کس پیگیری نمیکنه این پرونده رو. شاید خود پلیس آینه یه دستی توی پرونده داره، هیچ کس نمیدونه. شاید برای همین هم کل خانواده رو از بین بردن. ولی از اون طرف من همش فکر میکنم اگر هدف فقط از بین بردن شاهد پرونده بوده، چرا باید آلت تناسلیش بریده بشه؟ شاید هم میخواستن حواس بقیه رو پرت کنن که همه فکر کنن یه آدم عجیب غریب این کار رو انجام داده. خدا میدونه. ولی در حال حاضر خانواده کیت، مثلا برادرش که مصاحبه هم زیاد انجام داده، فقط یه چیزی رو میخوان بدونن. دیگه حتی واسهشون مهم نیست که کی این کار رو انجام داده.
فقط واسهشون مهمه که چرا یه نفر این کار رو انجام داده، چرا یه بچه 2-3 ساله رو کشتن، چرا یه زن باردار رو کشتن، از همه بدتر چرا نوزادی که هنوز حتی 1 ساعت هم از تولدش نگذشته بود و اونجور وحشیانه به قتل رسوندن. رابرت داونی جونیور بازیگر شرلوک هولمز، اونجرز، قاضی و کاپیتان آمریکایی هم موقعی که 9 سالش بود واسه اولین بار از نارکوتیک استفاده کرد. شاید این چیزا رو دربارش ندونید، ولی رابرت جونیور خیلی سالهای زیاد مواد مصرف میکرده. از اون معتادایی بوده که به قول خودمون بعضی وقتا اصلا تو جوب میافتاده، تا اینکه یه بار کلی مواد میزنه، میره برگر کینگ یه همبرگر خیلی خوشمزه میخره، ولی انقدر که های بوده، انقدر که تا خرخره مواد زده بوده، اصلا هیچ لذتی از همبرگرش نمیبره. یه لحظه به خودش میاد، انقدر که اون همبرگر تو دهنش بدمزه بوده، از ماشینش پیاده میشه، هرچی مواد مخدر توی ماشینش و توی جیباش داشته توی رودخونه پرت میکنه و بعدش هم میره کلینیک و اعتیادش رو ترک میکنه. یعنی یه همبرگر باعث میشه که رابرت داونی جونیوری که اینقدر همه دوستش دارن اعتیادش رو ترک بکنه. داونی جونیور 10 سال تمام انواع و اقسام مواد مخدر رو مصرف میکرد. هروئین، کوکائین، حشیش، انواع قرص، هر چیزی که شما فکرش رو بکنید. 10 سال تمام زندگیش واقعا فاجعه بود. ولی از همون موقعی که همبرگر به دست از ماشین پیاده میشه و موادی که توی ماشینش و توی جیبش داشته رو خالی میکنه و بعدم میره اعتیادش رو ترک میکنه، تا الان پاک مونده و تبدیل شده به رابرت داونی جونیور. این که اومدم قضیه اعتیاد رابرت داونی جونیور رو براتون تعریف کردم، دلیلش این بود که میخوام اینو بگم 2 تا بچه هر دو توی 9 سالگی نارکوتیک مصرف میکنن، بزرگ میشن مواد مخدر بیشتری مصرف میکنن، شاید بشه گفت 10 سال تمام هر دوشون اعتیاد داشتن، اما اون یکی اون مسیر رو میره و این یکی این مسیر رو. اصلا نمیخوام کسی رو قضاوت بکنم و میخوام بگم که همه چیز بستگی به انتخاب‌های خود آدم داره. یعنی میخوام بگم که همیشه همینجوری نیست که اگه کودکی خیلی سختی داشته باشی، اگه تا یه جایی از زندگیت مسیرت رو اشتباه رفتی، مجبور باشی همون رو ادامه بدی. این که گفتم پرونده تامس اودل هم به این پرونده ربط داره، فقط دلیلش این نبود که یه اسمی اون اولا ازش بیارم. یعنی اونم خب آزار اذیت‌های زیادی توی زندگی کشید، اونم خیلی اذیت شد، اونم مواد مصرف میکرد، اونم مشروب میخورد، اما خب هر لحظه میتونست یه جایی استاپ بکنه و جلوی اتفاقای بدی که قرار بود واسش بیفته رو بگیره. یعنی من هنوز دارم فکر میکنم که چرا بقیه اعضای خانواده‌اش رو هم به قتل رسوند، در صورتی که میتونست اونا رو نکشه. همه چیز بستگی به انتخابای خود آدم داره. درسته اثر پروانه اینجوریه که اگه این اتفاق بیفته این مسیر رو تو میری و اگه این اتفاق اینجوری بیفته ممکنه که این مسیر رو بری، ولی از نظر من تهش همه چی به خواسته های خودمون برمیگرده، هم به خواسته هامون، هم انتخابامون و هم تصمیمایی که واسه زندگیمون میگیریم. مرسی که این ویدیو رو هم تا الان تماشا کردید. شبتون بخیر و تا ویدیو بعدی. فعلا خدا.